من اعتقادم این است که فرزندان شهدا باید به پدران خود، به شهیدان خود افتخار کنند، هم از این جهت که اینها نشانه های ایثار و فداکاری و سربلندی و افتخار یک ملتن. بازی هم میکنی؟ چی بازی میکنی؟ ماشین بازی؟ ماشاءالله. هم از این جهت که اینها چشمه های گشوده معرفتن، چشمه های جاری شده شناخت حقیقتن.